خدا. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خدا و سلام. در خدمت دوستان عزیز هستیم با درس برنامه‌نویسی سخت افزار در ساعت 13:30 تا 15:30 در خدمتتون خواهیم بود با درس برنامه‌نویسی سخت افزار. همونطور که می‌دونید این درس واحدی هستش که یک واحد عملی و یک واحد نظری رو به خودش اختصاص میده. یک چند دقیقه‌ای رو درنگ میکنیم و تأمل میکنیم تا مابقی دوستان هم به جمع کلاسیمون بپیوندن و بعد با یک حضور غیاب خواهیم کرد و بعد مطالب درسی این جلسه رو آغاز میکنیم و بهش خواهیم پرداخت. امیدوارم که تحصیلی جدید رو با موفقیت آغاز کرده باشید، با انرژی و پشتکار فراوان و انشالله که ترم خوبی رو داشته باشید و با موفقیت هم با نمرات عالی این ترم رو پشت سر بگذارید و موفق و معین باشید. خب یه چند دقیقه صبر میکنیم تا دوستان دیگه هم به جمعمون بپیوندن و بعد یک حضور غیاب میکنیم و مطالب درسی رو آغاز میکنیم. این جلسه دوم هستش جناب اولین عزیز. من با اجازهتون یه حضور غیاب بکنم و بعد مطالب رو شروع بکنیم به درس. جناب آقای اشرف رشندگی، ممنون از بودتون. جناب آقای آریا شیرازی نژاد، ممنون از محبتتون. جناب آقای ریحان مخانی، ممنون از محبتتون. جناب آقای حمیدرضا کریمی، جناب آقای کوروش جوانلویی، ممنون از بودتون. جناب آقای سید حسین سید جلالی ابرم، جناب آقای سهیل مبشر امینی، ممنون از بودتون. جناب آقای مهدی مهینی، ممنون از بودتون. جناب آقای شایان داوری، جناب آقای علی سامی، ممنون از بودتون. جناب آقای علیرضا فتحی، جناب آقای اشکان نهاپور، ممنون از بودتون. جناب آقای شهریار قاسمی داوری، جناب آقای امیرحسین پناهی، ممنون از بودتون. جناب آقای آرمین یوسفی، ممنون از بودتون. جناب آقای مهدی مولایی، ممنون از بودتون. جناب آقای مهدی قشقایی، ممنون از بودتون. جناب آقای سجاد شاه محمدی، جناب آقای علی طالب علم، ممنون از بودتون. جناب آقای علی عالیپور، جناب آقای ایمان خلوتی، ممنون از بودتون. جناب آقای سید محمد بخشانی، ممنون از بودتون. جناب آقای سید محمد باقر ابراهیمی، ممنون از بودتون. و جناب آقای مهدی امجدی نوریان، متشکرم از حضورتون. کسی هست از دوستان که باشن؟ خب جناب آقای امیرمهدی، جناب آقای امیرمهدی قاسمی کارخان هم منتظر نیست. بسیار بچه‌ها، جلسه دوم این هستش که تشکیل میشه، ولی اولین جلسه درسی این هستش که میخوایم درس کنیم. خب در مورد بارانبندی تو جلسه اول صحبت کردیم. 4 نمره حضور غیاب، تمارینی که میفرستید و ارائه هاتون به خودش اختصاص میده. 6 نمره میان ترم خواهیم گرفت و 10 نمره هم آزمون پایان ترمتون هستش که انشالله برگزار خواهد شد. در مجموع 20 نمره هستش. 2 نمره ارفاقی در نظر میگیریم برای دوستان و انشالله که مطالب درسی رو از همین روز اول و جلسه اولی در تدریسمون بچه‌ها یاد بگیرن و اگر نکته‌ای سوالی ابهامی بود حتما توی همین جلسه سوال بپرسید و جلسه درس سوال بپرسید که رفع ابهام بشه و انشالله بتونید با موفقیت این درس رو پشت سر بگذارید و یک درس کاربردی براتون باشه. خب کسی از دوستان اگر سوالی نداره ما بریم سراغ مطالب درسی.
بله بچه ها، فیلم کلاس ها رو حتما رکورد میکنم و توی سملات هم قرار میدم براتون. حتما فیلم ها رو توی سملات بارگذاری میکنم. این هفته بهمون قول دادن که در واقع اکانت سملات رو برامون فعال بکنن تا ما بتونیم فایل ها رو قرار بدیم. انشالله حتما فایل ها رو من آپلود میکنم توی سملات تا بتونید از فایل ها استفاده بکنید و دسترسی به فیلم ها هم داشته باشید. خب بریم سراغ مطالب درس. خب بچه ها، کلاس همونطور که میدونید 1:30 تا ساعت 3:30 هستش. ممنون از اینکه سوال کردید و انشالله سر تایم تشریف بیارید که از مطالب درسی عقب نیافتید. خب بچه ما این جلسه در مورد آشنایی با پورت های رایج توی کامپیوتر صحبت خواهیم کرد و محل اتصال ورودی و خروجی ها و نسخه های چاپی رو بهش میپردازیم. اگر فایل PDF رو و صفحه دسکتاپ بنده رو مشاهده میکنید حتما کامنت کنید که من متوجه سراغ درس. بسیار خب، ممنون از محبتتون. بچه‌ها همونطور که میدونید شاید تا به حال کلمه پورت رو شنیده باشید. پورت به معنای فارسی درگاه بهش گفته میشه و جهت ارتباط یا رد و بدل کردن یا ارسال و دریافت اطلاعات بین دو سیستم ازش استفاده میشه. شاید کاربرانی که به مقوله هک علاقه‌مند هستن بتونن این کلمه رو بیشتر درک کنن، زیرا هکرها توسط همین پورت ها وارد سیستم های در واقع مقابل میشن و او رو مورد نفوذ قرار میدهند و به همین خاطر سیستم عامل و نرم افزارهای فایروال با تمام توان از این پورت ها محافظت میکنند و به عبارت دیگر همیشه این پورت ها بسته هستند، مگر اینکه در مواقعی که بخواهیم اطلاعات رو از این پورت ها عبور بدیم و یا نرم افزاری به اون پورت ها نیاز داشته باشه و البته تمامی اطلاعات توسط فایروال ها کنترل میشه. این پورت ها رو با اعداد نامگذاری کردن و این اعداد از بین اعداد 1 تا 65535 رو به خودشون اختصاص میده. مثلا برای ارسال ایمیل همیشه از پورت 25 کامپیوتر استفاده میشه. البته در این مطلب فقط میخواهیم در واقع پورت های رایج یک کامپیوتر رو به شما مشخص بکنیم و معرفی بکنیم که در واقع خارج از چند خط بالا میشه و پس از آشنایی بیشتر در خصوص پورت هایی که در پشت کیس قرار داده شما بیشتر با اونها آشنا خواهید شد. خب اگر دقت داشته باشید بچه‌ها، این نمایی از در واقع پورت های ورودی و خروجی مادربرد هستش که به ترتیب حالا اونها رو نامگذاری کرده و ما به تعریف هر کدوم از این پورت ها خواهیم پرداخت. به طور مثال پورت های PS2 که برای کیبورد و موس استفاده میشه، پورت های در واقع سریالمون و موازیمون که به عنوان پارالل و LPT پورت ها هستن که برای پورت های در واقع پرینتر ها ازش استفاده میشه. پورت VGA یا دیسپلی ساپورت هستش که برای خروج تصویر و مانیتور از اونها استفاده میشه. پورت بعدی پورت در واقع
IEEE پورت هستش که پورت 1394A هم بهش گفته میشه و برای در واقع اینترنت ازش استفاده میشه. پورت بعدی پورت های مربوط به USB هستش که USB حالا بر اساس این مدل بوردی که توی شکل هستش پورت های USB 2 هستش. پورت ها میتونه USB 3 یا USB 4 هم باشه. پورت بعدیمون در واقع پورت های مربوط به قسمت لن هستش که در واقع برای شبکه استفاده میشه. پورت بعدی پورت های مربوط به در واقع سوکت های صدا هستش، ساوندبوردتون هستش که برای در واقع آدیوها و آنالوگ آدیوها استفاده میشه. و پورت HDMI که برای حالا تصاویر در واقع خروجی مانیتورهای HDMI از اونها استفاده میشه. پورت های RJ45 که همون معروف به در واقع پورت لن هستش و میتونید برای شبکه از اونها استفاده کنید. این در مجموع تمامی پورت هایی هستش که توی یک کیس و یک مادربرد از اونها استفاده میشه و باهاش ما سر کار. خب بچه‌ها، پورت های PS2 یکی از قدیمی ترین پورت های در واقع روی کامپیوتر هستن که دایره شکل هستن و با 6 پین مشخص میشن و مشخصه اصلی اونها 6 پینه بودن اونها هستش و برای اتصال موس و صفحه کلید 1 پر سکند در ثانیه در واقع مشخص میشه و میتونید شما با استفاده از این USB های 3 یا USB 4 اطلاعاتتون رو بین کامپیوتر و وسایل ذخیره سازی اطلاعات جابجا بکنید و در واقع اونها رو نقل انتقال بدید. خب USB 3 بچه‌ها رنگش آبی رنگ هستش، پایه رنگیش USB 2 مشکی هستش، USB 1 ها سفید رنگ هستن و USB 4 ها قرمز رنگ هستن. این هم نکته‌ای که در مورد USB ها گفته میشه و شما میتونید انواع کابل‌های USB رو هم اینجا مشاهده میکنید و مینی USB هایی که در واقع متصل میشه. خب پورت های بعدی در واقع پورت دیسپلی ساب پورت ها هستند که یکی از پورت های مخصوص نقل و انتقال تصاویر بین کامپیوترها و مانیتورها هستند که در واقع رنگ آبی اونها باعث شده که همه کاربران قدیمی اون رو به راحتی بشناسن و نام دیگه این پورت ها RGB یا VGA هستش که روی کارت های گرافیکی یک کامپیوتر شما میتونید اونها رو ببینید و تعداد پین هایی که این پورت ها استفاده میکنن 15 پین هستش که در واقع 15 عدد هستش و به تازگی رقیبانی همچون دیجیتال ویدیو آیو ها و به تازگی HDMI ها در واقع کارکرد اونها رو بیشتر کرده و از پورت های دیجیتال ساب در واقع اینها بازنشسته شدن و دیگه استفاده آنچنانی نمیشه. خب تا اینجای مطالب اگر دوستان عزیز سوالی دارن لطفا مطرح کنن که ما پاسخ بدیم، در غیر این صورت مطالب رو ادامه بدیم. خب کسی سوالی نداره؟ بسیار. خب من حضور جناب آقای یاوری رو ثبت میکنم که با
تشریف آوردن، مشکلی هم نیست. بسیار عالی. خب خب جناب آقای شهریار قاسمی رو هم حضورشون رو ثبت کنید. تشکر از ما. مرسی از دوستان که کامنت میذارن. خب بریم سراغ دیگر مطالب درسی که هستش. خب جناب آقای سید علی هاشمی قومی رو هم ما حضورشون رو ثبت بسیار. خب این هم از بحث حضور غیاب. و اما پورت های بعدی که توی کامپیوترها موجود هستش بچه ها، بعد از پورت های VGA و در واقع پورت های RGB و VGA و HDMI و DVI ها، در واقع پورت های DVI پورت هایی هستن که رنگشون سفید رنگ هستش و اون باعث متمایز شدنشون هستش. نسل بعدی در واقع دیسپلی ساب پورت ها هستن و این پورت ها برای انتقال تصویر به مانیتور هستش، با این تفاوت که این پورت ها دارای 29 پین هستش و طبیعتاً از کیفیت مطلوب تری نسبت به نسل های قبلی خودشون برخوردار هستن. همونطور که پورت های در واقع USB رو شما میتونستید این پورت ها رو در قالب مینی و ماکرو ببینید، میتونید از این پورت ها هم در واقع از تبدیل اینها به VGA و RGB هم استفاده کنید. HDMI هم که در واقع فیلم های پر کیفیت فول HD چیزی هستش که در حال حاضر مورد پسند کاربران هستش که این کیفیت از زیر دست آخرین و بروزترین نسل های پورت های انتقال تصویر یعنی HDMI ها رد میشن و یکی از بزرگترین تفاوتشون نسبت به نسل های قبلی خودشون این هستش که علاوه بر تصویر صدا رو هم از این پورت میتونن عبور بدن و پس نگران کیفیت صدا و کابل مجزا برای صداهای تصویر خودشون نیستن و به عبارت دیگر لپتاپ های خودتون رو فقط از طریق کابل های HDMI به تلویزیون میتونید متصل کنید و خواهید دید که هم صدا و هم تصویر از تلویزیون پخش میشه و این پورت ها هم همانند USB و DVI ها دارای میکروفون و در واقع نوع مینی هست. خب جناب آقای محمد نجفی فر هم تازه به جمعمون پیوستن، خیلی مقام عرض میکنم و حضور شما را هم ثبت می‌کنم. بچه‌ها انشاءالله جلسات آینده آن تایم سر ساعت 1:30 سر کلاس تشریف بیارید و حضور پیدا بکنید که از مطالب درسی عقب نمانید. ممنون از محبت. جناب آقای علی طالب علم رو هم حضورشون رو ثبت کردیم. تشکر از ما.
همونطور که می‌بینید بچه‌ها 3 نوع تایپ در واقع کابل HDMI رو در حالت میکرو HDMI، مینی HDMI و خود HDMI رو شما توی تصویر مشاهده می‌کنید که در واقع فایل تایپ A یا فول سایز HDMI بزرگترین پورت در واقع HDMI هستش. تایپ C به در واقع مینی HDMI اطلاق میشه و تخصیص پیدا میکنه و تایپ D هم به میکرو HDMI اطلاق میشه و اختصاص میکنه. در مورد اترنت یا شبکه یا پورت RJ45 هم پورتی هستش که برای کارهای لن ازش استفاده میشه. این اسم مخصوص شبکه هستش و به RJ45 هم میگوین. از این پورت برای اتصال دو یا چند کامپیوتر به شبکه استفاده میشه. مودم های ADSL یا تلویزیون نیز با این پورت ها آشنایی کامل دارن و از اونها پشتیبانی میکنن. این پورت ها میتونن سرعت های بین 10 تا 1000 مگابیت پر سکند رو بین خودشون انتقال بدن و بهترین روش برای انتقال دو کامپیوتر در شبکه محسوب میشن و از این پورت ها میتونید استفاده بکنید. پورت در شکلش رو هم که در صفحه میبینید. پورت بعدی در واقع پورت مودم یا RJ11 هستش که مشابه RJ45 هستش با ابعاد کوچکتر و تعداد رشته سیم های کمتر. در RJ45 ما تعداد 8 رشته سیم رو مشاهده میکنید ولی در RJ11 شما 2 تا 4 رشته سیم رو خواهید دید که برای اتصال تلفنی ها به مودم ها یا تلفن به پریز استفاده میشه و در تصویر هم دو کابل در واقع میبینید که به ترتیب RJ45 و RJ11 هستن که بالایی RJ45 هستش با 8 پورت و پایینی RJ11 هستش با 4 پورت. درگاه‌های بعدی LPT ها هستند که این درگاه LPT مخفف لاین ترمینال ها هستند که در واقع بهش میگن پارالل یا موازی که در واقع در شرف بازنشستگی هستند. این پورت ها 25 پین دارن و اکثرا پرینترها از این پورت ها استفاده میکنن که البته پرینترهای USB جایگزاری اونها شدن، جای اونها رو گرفتن و ضمناً یکی دیگه از کاربردهاشون اتصال پارالل یا موازی دستگاه‌های خاص به کامپیوتر و همینطور پورت‌های اتصال قفل‌های سخت افزاری به کامپیوترها هم به کار می‌برن. خب این هم شکل‌های در واقع پورت‌های LPT هستش که شما توی کامپیوترها مشاهده می‌کنید که با دو نوع نری و مادگی که حالا هستش شما می‌تونید اونها رو به وضعش استفاده کنید. نوع پورت‌های بعدی پورت‌های کام یا RS232 هستند یا پورت‌های سریال که یکی دیگه از پورت‌های قدیمی هستند که 9 تا 5 پین رو به خودشون اختصاص میدن و بسیار شبیه پورت‌های پارالل هستند. در این زمان هایی که دور هستش برای اتصال موس ها به سیستم ها به کار میرفته ولی در حال حاضر پایانه های فروش بانک ها، دستگاه های تجهیزات پزشکی و همچنین دستگاه های فروشگاه ها یا صندوق ها این پورت ها استفاده میکنن و توی تصویر هم نوع 9 پین و 25 پین اونها رو مشاهده میکنید که به معروف به پورت های کام هست. پورت بعدی پورت های ایساتا هستن، الکترونیک ساتا که یکی دیگه از پورت های مورد استفاده در تجهیزات سخت افزاری هستن که برای اتصال هارد دیسک ها و هارد های کامپیوتر مورد استفاده قرار میگیرن و قبل از اینکه USB 3 وارد عرصه در واقع سیستم های دیجیتال بشه هارد دیسک ها برای اینکه بیشترین سرعتشون 480 مگابیت پر سکند بود پس از ظاهر شدن این سات ها اطلاعات با سرعتی در حدود 6 برابر سریعتر از نوع قبلیشون به کار میداد و به کار گرفته شد و در ادامه ولی باز هم پورت های خارجی نمیتونستن ازش استفاده کنن تا اینکه
الکترونیک ساتا ها یا ای ساتا ها به دنیای کامپیوتر شد و هارد دیسک های اکسترنال در واقع سرعتشون چندین برابر شد و تفاوت ساتا با این مدل رو شما تنها توی شکل‌های کاندکتورهاشون هستش و پس از اینکه USB-C ایجاد شد مجددا هاردهای اکسترنال در واقع USB ها مجهز شدن که سرعتشون در ثانیه به 5 گیگابیت پر سکند هم میرسه. خب این هم از در واقع نوع پورت های ایساتا که از نوع USB ها هستن و شما اونها رو مشاهده. خب نوع بعدی یا پورت بعدی پورت فایروار هستش یا IEEE 1394 که این پورت ابتدا روی هارد های خارجی یا اکسترنال مورد استفاده قرار گرفت و برخی هم برای اتصال در شبکه‌ها از اونها استفاده می‌کردن. یعنی به جای اینکه کابل کراس رو ازش استفاده بکنیم از این کابل استفاده می‌کنیم. در حال حاضر برای متصل کردن ویدیوهای دیجیتال به کامپیوتر استفاده میشه و میتونیم بگیم که یکی از بهترین رابط‌ها برای اتصال دوربین‌های خانگی ها هستند و این پورت در دو مدل 4 پین که توی لپتاپ ها استفاده میشه و 6 پین که برای تامین برق هستش استفاده میشه و این پورت ها پهنای باند 400 مگابیت پر سکند رو به خودشون اختصاص دارن. توسط این پورت ها یا این درگاه ها کارت های تیوی یا کارت های شبکه یا کارت صدا به لپتاپ های خودشون میتونن متصل بکنید و درگاه ها به صورت سری با مادربرد تبادل اطلاعات و تعامل دارن. ضمناً به وسیله دو پورت USB یا PCI Express به مادربرد متصل هستند که نسبت به اتصال هر کدام سرعتشان متفاوت هستش و به ترتیب 400 مگابیت پر سکند و 52 گیگابیت پر سکند رو به خودش اختصاص میده. جالبه که بدونید در واقع مدل اکسپرس کارت ها قابلیت هات پولینگ رو هم داره، یعنی شما میتونید بدون خاموش کردن سیستم کارت های خودتون رو وارد یا خارج سیستم کنید و اینجا مدل های اون رو مشاهده. پورت بعدی پورت SPD IF ها هستند که این پورت ها مخفف در واقع سونی فیلیپس دیجیتال اینترفیس هستش که همونطور که از اسم اونها کاملا پیدا شرکت های سونی و فیلیپس از اونها رو ایجاد کردن و کلا صدا به دو فرمت آنالوگ دیجیتال استفاده میشه و در خروجی مانیتورها و مادربردها ظاهر میشه. خروجی دیجیتال توسط پورت های در واقع اپتیکال و کوآکسیال در واقع با دستگاه های نظیر خودشون در ارتباط هستن و پس از پروتکل ارتباطی SPD IF استفاده میکنه و یک پورت دیجیتالی هستش که دستگاه هایی رو به عنوان پورت ها استفاده میکنن و برای یک چیپ در واقع نوع کودک هم باید داشته باشید تا این سیگنال ها توسط در واقع DAC ها به در واقع دیجیتال تو آنالوگ تبدیل بشن و در واقع سیستم های دیجیتالی رو به آنالوگ تبدیل بکنن و یا برعکس آنالوگ رو تبدیل به دیجیتال. این هم شکل اونها هستش که توی تصویر مشاهده میکنید. خب این هم از این مطالب در واقع مربوط به شناسایی پورت ها اینجا به اتمام میرسه و در واقع ما دیگه مطلب خاصی رو در این خصوص نداریم. اگر دوستان عزیز سوالی دارن لطفا مطرح کنن که ما به سوالاتشون پاسخ بدیم.
بسیار خب بچه ها، پس ما توی این جلسه با انواع پورت ها و کاربرد اساسی اونها آشنا شدیم. برای جلسه آینده زحمت بکشید در مورد نسل های جدید پورت هایی که توی سیستم های دیجیتالی و توی سیستم های کامپیوتری از اونها استفاده میشه و نسل‌بندی اونها، سرعت انتقال اطلاعات، ریت اطلاعات بین پورت ها یک تحلیلی بکنید و آمادگی برای پرزنت کردن اون داشته باشید و تحقیقاتتون رو توسط در واقع آدرس ایمیلی که الان در اختیارتون قرار میدم لطفا برای من ایمیل بکنید و توی سایت سندلات هم اونها رو بارگذاری بکنید تا بقیه دوستانتون هم بتونن از فایل استفاده بکنن، ضمن اینکه آمادگی داشته باشید برای پرزنت کردن در واقع فایل ها. خب میتونید با استفاده از این آدرس ایمیل در واقع تمارین و مباحثتون رو برای من ایمیل بکنید و توی سایت سندلات هم بارگذاری بکنید. سعی میکنم ویدیوی جلسات رو هم که رکورد شده توی سندلات قرار بدم و فایل ها رو هم آپلود میکنم توی سندلات تا بتونید دریافت بکنید. یک گروه تلگرامی درست کردیم که متاسفانه چون حالا من الان دسترسی به فیلتر شکن ندارم و فیلتر شکن ها متاسفانه قطع و وصل میشن، برای جلسه آینده حتما آدرس لینک این کانال تلگرامی رو براتون ذخیره بکنم و براتون کامنت بکنم که بتونید جوین بشید به این کانال تلگرامی و فایل ها و کتب درسی و حالا هر آنچه که ما نیاز داریم توی این درس با هم به اشتراک گذاریم رو از طریق اون لینک و گروه تلگرامی با هم در ارتباط بشیم. خب دوستان عزیز، اگر سوالی دارم من در خدمتشون هستم.